بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران قندم، جوانهای محترم، نوسکا هوسکای قند باباش، زنده و سربلند باشین. بیا یک بار الحمدلله، استغفر الله، الله اکبر، سبحان الله بیا بگیم. یه روزه چند بار تکرار میکنن این کلمه ها را. چند بار خودت به خودت سوال بزن. امروز چی روز است؟ همین روز چی روز است؟ امروز روز 6 نوامبر، روزی کنستیتوسیای تاجیکستان عزیز و سربلندم، یعنی سرقانون جمهوری تاجیکستان. امروز را با تمام مردم سربلند تاجیکستان عزیزم تبریک و تهنیت میگم. با شما خواهان آن هستم از درگاه پاک عمری دراز، خانه آباد، زندگی پرفیض و برکت، تن صحت، مغز سالم، آسمان صاف و بیغبار نصیب روزی ما بگرداند. الله اکبر. برادران قندنباتون، کنستیتوسیا یکی از مقدسات مردم سربلند تاجیکستان عزیزم است که ما خود به دست خودمون نوشته کردیم. یگان دولت دیگه ما رو مجبور کردگی نیست این سرقانون رو بنویسیم. خودمون به دست خودمون سرقانون رو نوشته کردیم و امضا کردیم و طرفداری داریم. فهمیدی؟ آسایش این دنیا تصویر این دو حرف است: با دوستان مروبت، با دشمنان مدارا. زنده و سربلند باشین. رشته سخنات تماما دراز کردگی نیستم. خب چی گفتنی هستم؟ گفتنی هستم که همچو بابا با شما نوسهای قند در زندگی یکی قانون الله، کلام الله، قرآن مجید باید دستورالعملی هر روزه ما باشد. یکم. دوم، سرقانون جمهوری تاجیکستان باید دستورالعملی هر روزه ما باشد. من فکر خودم بیان میکنم. اگر ما و تو میگیم که الحمدلله مسلمانیم، قانونهای قرآن اگر رعایت نکنیم چیکار میشود؟ جای ما اسفل سافلین. قانونهای قرآن، سخن الله رعایت نکنیم، وعده خدایی که رعایت نکنیم، جای ما اسفل سافلین. اگر دیو مقدسات، یکم مقدسات کلام الله، دیو مقدسات، یعنی که سرقانون جمهوری تاجیکستان اگر ما رعایت نکنیم، خطا کنیم از چارچوبه قانونی جمهوری تاجیکستان، سرقانون ما اگر پامون بیرون مونه، جای ما کجا؟ جای ما ترمه. برای همین چی گفتنی هستم؟ باید هر روز قرآن مجید، هر روز کلام الله باید قانونش رعایت کنیم، هر روز کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان باید رعایت کنیم. این یکی از مقدسات ما است. فهمیدی؟ خب رشته سخن رو تماما دراز کردنی نیستم. چی گفتنی هستم؟ باید درباره این ممکن با ما سخن ها کنم، برای که وقتم کمتره. مسجد رفتم در کروخی، نماز خواندم و مسجد بریم فرض بخونیم. بابا وقت میاد ویدیو رو میکنم. شما چیزی که میگن بگید. آیا در قرآن گفتگی نیست؟ اویدی پیران و کلان سالان
اوید حرمت احترام پدر و مادر و بابا و بیبی گفتگی نیست؟ آیا در کنستیتوسیا سر قانون جمهوری تاجیکستان آیا حرمت یکدیگر اوید حرمت کلانا اوید حرمت پدر و مادر گفتنی گپ نیست؟ اوید گپ‌های قوی نسبت یک شهروند گفتنی نیست؟ همش گفتگی است. اگر ما کلام الله را رعایت نکنیم، قانونی کنستیتوسیا را اگر رعایت نکنیم، پس ما و تو کیم؟ حیوانی بیشاخی شاخداری که پودر میره بچره که هوایی. باید ما حتما رعایت کنیم، این دو مقدسات باید رعایت کنیم. فهمیدی؟ رعایت کنیم. سخنان بسیار است، برای همین چی گفتنی هستم؟ خدای مهربان تمام مردم سربلند تاجیکستان عزیز، خدای مهربان عمری دراز، تنی سعد، مغز سالم، خوشی های زندگی نصیب روز بگردانه. خدای مهربان فرزندای فرزانه ملتی که برای آسایش تاجیکستان عزیز بعد صلح و صلاح، برای تنجی و آرامی کار و فعالیت دارن، عمر کارشون دراز، تنشون صحت، مغزشون سالم، خوشی های زندگی نصیب روزشون بگردانه. خدای مهربان آفتاب صافی تاجیکستان عزیز از بالای ما کنده نکنی. خدای مهربان تاجیکستان عزیزم همچون یک دولت بیشتاسا معرف شده است. الهی نم باز از این هم گلگل و شکفان شود و همه ما و شما را به مراد و مقصد و آرزو اینه که داریم برسانیم. الله اکبر. روز کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان به همه مردم سربلند تاجیکستان عزیز تبریک و تهنیت میگم. زنده باشه.